تو کوچه ها خدا خدا کردم، من التماس به بی حیا کردم. مادر من زیر لگدها بود، مردم از مادر جدا کرد. اگر روزای سخت دارم شبرد میکنم، روزه کوچه درد سر داره، کی از دل حسن جانم به تو روزه رو میشناسی میخونی؟ آی قربونت برم. روزه کوچه درد سر داره، کی از دل حسن خبر داره؟ مادر دلش خوشه پسر داره، روزمو تو سینه به پا کردم. نشد نزارم بزنه بد زد، تا گفت یا علی مجدد زد. خودم رو روی مادر انداختم، با گریه بابا رو صدا کردم. حق داری 5 تا 10 داری گریه میکنی برای امام حسین. امشب میخوای برای امام حسین ناله بزنی، خسته صدات سوخته، کربلا بودی جون نداری، رمق نداری، اما اینم هست برای امام حسن گریه کن و خود مادر سوا میکن. ببینم کیا سوا کرده یه فاطمه، چشاش سیاهی رفت افتادش، چشام سیاهی رفت افتادم، میونه گرد و خاکای کوچه، تا نفسش بیاد دعا کردم. فایده نداشت، فایده نداشت همین اشاره‌ای که کردم. در موضوع دیگری هم هست، دختر گوشه‌گیره گریه میکنه، اما پسر ممکنه تهاجم داشته باشه. خودش اومد جلو راه رو گرفت، مادر کشیدش کنار. اما اگه دختر بود یه نشونه بگم، اگه یه بابایی رو بزنن بچهاش نتونن کاری بکنن خودشونو میزنن. چوب خیزران که پایی می اومد، خانوم زینب دیدیم بچه ها دارن به سر و صورت میزنن، اما حالا پسر با مادر اومده. فایده نداشت که قد کشیدم، چه حرفایی نگم شنیدم. چادرشو از
زیر پاهای دشمن وقتی که راه کردم. الهی برات بمیرم مادر، چشام دیگه دو کاسه خونه، دلم خوشه بابا نمیدونه. چشام دیگه دو کاسه خونه، دلم خوشه بابا نمیدونه، داغی نشسته روی این شونه، شونمو تا براش عصا کردم، سفره رو پهن کردن، آقا امیرالمومنین سر سفره نشست با بچه ها همه اومدن، حسن تو حجره نشسته زانوی غم بغل گرفته، علی آمد نوازشش کرد، اهل عاطفه انقدر علی در عالم مهربانه، هیچ مهربانی در عالم نمیتونه مقایسه بشه با مهربانی امیرالمومنین. بوسیدش عزیزم، تو بزرگترین بچه‌ای، تو پسر ارشد منی، تو تکیهگاه خونه ای، پاشو بیا. میام بابا. علی رفت آقازاده نیومد، مولا نشست منتظر، همه وایسادن حسن بیاد، حسین رفت داداش ما هم داغ دیدیم، ما هم مادر از دست دادیم، پاشو بیا بابا قصاش بسشه. زینب رفت نیومد، فزه اومد، آقازاده حسن جان تو باید اینا رو تسلای خاطر بدی، آخه این چجور گریه، همه داغ دیدن، و واقع اونا که تو کوچه نبودن. هرچی قد کشیدم دستش از روی سرم رد شد، ای وای، اما با شهادتش فرمود دگر چشمم نمی افتد به روی قاتل مادر، مرا راحت ز عمری خوردن خون جگر کردیم.